طلا برای مرد حلال یا حرامه؟ دیشب من تو کرمسته اشاره کردم. رسول الله صلی الله علیه و یه روز دید 2 چیز بلند کرد در نظر مردان و صحابه. در یک دستش طلا بود، در یک دستش حریر، ابریشم، پارچه. بلند کرد گفت ای مردان و ای نران امت من، اینو میبینید طلاست، اینو میبینید حریره، این 2 چیز بر نران و مردان امت من حرامه، مال زن هاست. ولی امروز میبینی که مسلمان هم طلا پوشیده هم لباس حریر پوشیده. خیلی عجیبه. علتش میدونی چرا حرام شده؟ از مرد خشونت طلبیده شده. مرد باید خشن باشه و مرد کامل نیاز به زینت نداره. طلا جزء زینت زنه، چون که ناقصه، میخواد با طلا خودشو تزیین بکنه و خودشو زینت بده برای مردش تا تو نظر مرد جذاب بشه. ولی اگر مرد بیاد طلا بپوشه خیلی زشت‌تر میشه. متوجه شدی؟ اگر راست میگه پس 3 تا 4 تا انگشتر اینجا بپوشه، یه گردنبند، 2 تا گوشواره هم گوشش بکنه، پلنگام دستش بکنه، دیگه فرقش با زنش چیه؟ اطباء گفتن که طلا برای مرد رو مسائل ژنتیکی مردم تاثیر گذاشته. از آقای دکتر بپرسید، من دیگه نمیدونم. حتی اطباء گفتن و اهل علم گفتن امروزه طب ثابت کرده که طلا رو مسائل ژنتیکی مردم چه تاثیر داره. از نظر مسائل ژنتیکیش هم مشکل براش درست میکنه. و پارچه حریر از مرد خشونت ساخت درست شده، یعنی طلبیده شده. خیلی زشته که مرد بیاد حریر بپوشه، لباسش و بدنش موج بزنه و نرم باشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده هر مردی که خودشو شبیه زن بکنه لعنت خدا و ملائکه و بندگان خدا بر او باد، و هر زنی که خودش شبیه مرد بکنه بازم لعنت خدا بر او باد. چی میگه الان؟ طلا مال زنه، حریر مال زنه، آرایش مال زنه، صداشو باری کردن مال زنه، نرم صحبت کردن مال زنه. اگر مردی چه در صدا، کیفیت صدا، چه در راه رفتن، چه در لباس پوشیدن، چه در طلا، چه در لباس از مرد تقلید بکنه و چه در موی سرش خودش شبیه مرد بکنه، این تخنث بهش میگن، مخنثه. و نهایتاً چه؟ لعنت خدا و رسول خدا بر اونه. فرق نمیکنه چه زن چه مرد.